سلام. زیرش سیاه کوبی داری. مهمون میخواد بیاره. سلام. میشین.
سلام. همونی دورش گوشی شیری شد توره سلام. خیلی خوش اومدید. سلام. این سنگا مال همین جاست؟ بله برای همین دوست بله. الان ویترون تقریبا خالی. مثلا این سنگ سبز چند قیمتش؟ این 950 تومن سنگ فلوری.
چه کم هم الان نداره عقب کمربند پشته نه
بفرمایید. شنای دستی، آبشنای کوهی، پونه کوهی. و صنایع دستیه نمیتونم واسه بگم. بله. اسفالت دارین. زیرش سیاه کوهی دارین اینا. زیرش سیاه کوهی دارین. میان حاج خانم جو. چرا مشکی نیست؟ ببین. خانم‌ها که رد شدن. این چی هست؟ کشکه؟ کشک شطوره؟ گوسفندی ما رو ببینید بهتره. این شطور داره شما گوسفندی شطور هم دارم. چنده کس این کشک؟ یک کشک گوسفندی اینجا بیا اینجا ببینید. کشک شطوره، این کشک گوسفندی. آره. بفرمایید. این چه کشکه؟ کشک شطوره. بفرمایید. اگه آب شده که سر شده؟ نه کشک تازه است. من تو عمرم تا کشک این کشک شطوره. این چنده؟ نه اینو 200. کشک شطوره بهتره کشک. بذارید ما حالا اونجا یه بفرمایید. آبی بزنیم. اینو برده چیپس خورما اونو برده. حالا برگشت. دایی دیگه کمی تو آبا تو آبا بگیرم تو الان گوشی بگیری تو آب فورمی گوشیه او نکن تو آب میسوزونی گوشی ها سلام بفرمایید. آبشکر، نعنا، پونه، گردنبند، دستبند. بفرمایید. بند عینک، خرما، شیره خرما، رب انار بفرمایید. سلام. از این طرف به روستا راه داره.
طول اومدی؟ یه بگی که برای مهمونان میخواد بیاره. چایی نسکافه همه چی داره. اینا رو همه رو خودتون جمع کردین چی داره؟ بله؟ Yok,
به بیرون هم راه داره؟ گفتین اینجا ویژگی این گرمه به چیه؟ ویژگی چشمه دکتر فیششه شد. که درسته؟ الان رفتن ببینن و بعد نخرسوناشه و این قلعه و این خونه اولین خانه بومگردی تو ایران. تو ایرانه. بعد اینجا قلعه این روستا چقدر قدمت داره؟ مثلا قدمتش قلعه ساسانیان 1500 سال. 1500 سال پیش اینجا زندگی قلعه میکردن ساسانیان. تا تمام این مردم تو این قلعه زندگی میکردن. تمام اینا که اینجا خونه دارن تو این قلعه یکی پس چرا این قلعه ساسانی‌ها درست نکرد؟ نه اینا چون مال افراد بیدون اینا کسی هزینه نکرده. یه مقدار داستانای خودش داره. یه صاحباش مردن و سلام. علیک سلام. خسته نباشی. سلام باشی. حال خوبه؟ مرسی. داری علف ارزها رو جمع می‌کنی.